موارد چانک رو قسمت آخر یه بحث آپدیت مونده و یه بحث و در نهایت حالا موارد دیگه هم مونده ها. مثلا ما مقداری داریم به نام بیست. من اینا نمیخوام الان بگم چون حالا تو پروژه هایی که بخوام استفاده کنیم یه بررسیش کنیم. بیست چیه؟ میاد موارد تکراری رو حذف میکنه. به طور مثال من اینجا اگه بزنم استاتوس خب و الان دیدی کن داره ویدیو و شما بیاید اینجا یه رفرش بکنید دو تا برگردون، یه مقدار صفر و یه مقدار یک، در صورتی که شما اینجا کلی صفر و یک نمید ولی موارد تکراری رو ما حذف کردیم. مثلا در هر صورت شما صفر و یک بدید، بیشتر صفر و یک ندید. نه برای اینجا 18 تا صفر و یک برگردونید، یا صفر برگردون یا یک. یا میتونیم مثلا روی پرایس بزنیم. پرایس ما 5 تا مقدار نداشتیم دیگه، درسته؟ پرایس ما 5 تا مقدار، الان 4 تا برگردونیم. ببخشید یه دونه 1000 تومان بود، یه دونه 2000 یا 3000 و یه دونه 5000. در واقع باید تکرار نمیذاره تکرار پیدا بکنید دیگه، موارد تکراری رو میاد حذف میکنه. پس این مقدار دیستینکت به این درد میخوره. یه مقدار دیگه داریم، حالا اینو بعدا ممکنه شما بگید مثلا پروژه استفاده بعدا تو پروژه بهتون بگم. یه مقدار داریم بلاک. بلاک میگه مثلا بیا و به من بگو که فرض کنید میگیم ایمیج و یکی هم بهش میدم یا یک کلید هم به من بده. فرض کنید میگم این مقدار یه سوال میزنم ببینید چی میگه. خب این کنم یکی اسم حالا نگاه کن، با توجه به آیدی میاد دیتا برمیگرده. دقت بکن، مثلا آیدی من کلیدی که اینجا گذاشتم اومده ایمیج مستقیمش رو برگردونده، یا مثلا آیدی 2 ایمیج مستقیم، آیدی 3 ایمیج مستقیم. حالا بذار اصلا به جای آیدی بیاره استاتوس بزنیم، یعنی به ازای مثلا استاتوس 0 اومده در واقع مقدار این مقدار برگرده، یا مقدار یک اومده مقدار تر جی پیگ رو برگرده. اگر اینجا ببینید به همین شکل هستش، یعنی مثلا 0 فرست 1 فرست، یعنی نمیتونه بین اینها اصطلاحاً کلیدی رو قرار بده. یعنی استاتوسه گیجش میکنه. شما باید هم مقدار بهتر مقداری که میتونید براش قرار بده. آیدی چرا؟ چون مقادیرش تغییر میکنه، مثلا 1 2 3 4 5 مقدارش ثابت نیست. این میاد چون استاتوس من گوشتم 0 و 1 بود نمیتونید ایمیج براش پیدا بکنید. حالا چون به خاطر اینکه اینجا آیدی مقادیرش ثابت نیست، یا 1 یا 2 یا 3، اون چون 0 بود یا 1 این گیج میشه. به ازای مثلا 0 اومده فرست برگرد، 2 مثلا اومده فرست جی پی رو دوباره برگرد. ببینید آیدی 2 دوباره فرست، آیدی 3 سکن، آیدی 4 تر. ببینید اومده اینجا قرار داده. این کاربرد داره. آره مثلا این موقعی شما میخواید یه دیتایی رو مثلا بخواید بکشید بیرون، مثلا دو تا مقدارش رو میخواید، دو تا مقدارش رو اون آیدی رو معمولا ما میذاریم. آره اینا رو با توجه به تجربه است آیدی رو میذاریم اون کلید. حالا مثلا یه مقداری رو من همراهش بکشم بیرون، یا به این شکل میکشمش بیرون. مثلا شما فوریج بذارید اینجا، مثلا من فوریج بذارم دلار کوئری رو بزنم و از دلار آخرین رو بزنم. خب دیگه اکو بزن دلار آیتم و یه پانچر دیگر هم بزن. این برای وقتی هستش که ببینید اومد دونه دونه دیتا ها رو کشید. خب توجه بیان این شکل و ما اومدیم در واقع چیکار کردیم دیگه. اینجا نیاز نیستش حتما شما برگردید بگید ایمیج این رو بده. نه دیگه دیتا رو من دارم اصطلاحاً کات شده مثلا یه مقدار رو برمی‌دارم. حالا اگه کی رو هم بخواید در واقع اینجوری داره کی هم بذارید و یه کانتنتش بکنید و اینجا داره کی رو هم بذارید. ببخشید محکوم شد شد دستم برد شد. حالا ببینید مثلا یک ورژن اون آیدی کلیده و در واقع آیتمی که اینجا وجود داره
مقداری هستش که داخلش هستش و من طریق پلاگ تونستم بگیرمش. دیگه نیاز به گت نداره، خودش داخلش هم گت رو خواهد داشت. میتونید تو اسکیول بزنید ببینید چی برمیگردونه. اگر برگردونه تو اسکیول اسکیول نداره. خب به این شکل من وارد بحث پلاگ که باید گفتم. پلاگ هم استفاده میشه، یعنی در واقع شما بخواید یه قسمتی رو، یه پارامتری رو براتون مهمه بخواید بکشی بیرون، مثلا ایمیج یا بخواید مثلا کپشن یا یه چیزی رو بخواید بکشی بیرون که کلیدش هم آیدی باشه، میتونید به این شکل بکشیش بیرون و دیگه نیاز نیستش مثلا به اینجا برگردید که مثلا آیتم ایمیج. به این شکل میتونید یه قسمتی از دیتا رو بکشی بیرون و کلا بذاری براتون فوریج و دیتا رو برگردید. خب پس پلاگ رو گفتیم، لیستینگ گفتیم، یه سری موارد دیگه هستش باشه تو پروژه ها. نه اون پروژه رسیدیم توی دیتابیس، اگه دیتابیس دستوراتش خیلی زیاده. من در واقع سعی کردم فکر کنم 50-60% رو بهتون گفتم. یه سریش میشه تو خود پروژه که وقتی اومدیم شروع کردیم استفاده کردم بررسی کنیم. گرچه مثلا اینا استفاده آنچنان نمیشه تو پروژه‌ای که ما می‌خوایم پیاده بکنیم. حالا ما یه ذره دیپ‌تر و عمیق‌تر بررسیش کردیم. مقدار آپدیت رو میتونید استفاده بکنید. فرض کنم برمیگردم میگم آیدی تو مثلا بیاد و از کلمه که در واقع آپدیت استفاده بکنیم. خود میتونه صورت آدری باشه و برمیگردم مثلا پیج بیاد بشه مثلا to.jpg. خب الان بیاید اینجا یه F5 بزنید و بیاید اینجا بعد مقدار دوتون عوض شد، یعنی 222.jpg. خب این مقدار دستور آپدیت بود. خب به همین صورت میتونید دستور دیت رو هم استفاده بنمایید. بزنید علامت تو پاک شده باشه. این هم به این شکل. خب در دستورات رو همه اون چیزایی رو که ما حتی خیلی بیشتر از اون چیزایی که احتیاج داشتیم بهتون گفتم. اگر چیزی هم احتیاج دیگه باشه توی دیوی، حالا تو ما که اصلا قرار نیست از دیوی استفاده کنیم، چون ما قرار هستش از الکمنت استفاده بکنیم، ولی خب از شما یاد بگیرید که به چه صورت میشه از این استفاده کرد. باشه به مرور زمان مدل الکمنت رو مایگریشن و روابط اینا رو که گفتیم خودتون متوجه بشید. اینا که من گفتم چقدر در واقع کاربرد داره براتون تو اون قسمت. خب خسته نباشید.